به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه نامه ها از ناحیه ها به اصلاح نیت شماره 354 را امروز تقدیمتان می نماییم. امیدواریم در نوشتن نامه و همه آن معلوماتی که شما دارید نویسید تا اینکه از بار دوش مشکلاتتان آنچه می توانید کم کنید. بیننده عزیز و گرامی، در این برنامه این بار از نارک، دوشنبه، کولاب، کانیبادام نامه ها داریم. مؤلف نامه از کولاب معتقد است که به محض وارد بازار گوشت شدن گاوهای فرمای مرمری رستم و گوشت مرغش، نرخ گوشت و فراوردهای گوشت در تمام قلمرو کشور از جمله کولاب بالا رفت. کندن قبرستان های دوشنبه، پایتخت عزیز کشورمان، از طرف رستم امامعلی باعث ناراحتی ساکنان شهر شده است. مؤلف نامه از دوشنبه درباره همین مسئله نوشته گفته است که رستم این قبرستان ها را برای بیزنس دامسازی خود کنده ایستاده است. نامه رسیده از نارک باشد درباره سفر رحمانوف در 24 اپریل به این شهر میگوید. مؤلف میگوید که برای آنکه امامعلی رحمانوف ناراحت نشود، صدای اذان را در مسجد جامع در نماز جمعه ساکت کردند. یک نامه از بختر قرغان تپه داریم که مؤلف آن با استناد به یک پلکونیک بعضی از سر و اسرار صحبت های رحمانوف را نوشته است. نویسنده این نامه از کانیبادام درباره اینفورماتور بوزهای جماعت لاهوتی این شهر نوشته بعضی از کارنامه هایشان را با نام های آنها ذکر نموده است. واقعا برنامه خیلی جالب است. با دقت ببینید و در نشر آن کوتاهی نکنید. در گذاشتن لایک هم کوتاهی نکنید تا اینکه این برنامه رسد و تمام ملت و مردم آن را ببینند. نامه اول از کولاب. سلام علیکم برادر محمد اقبال ساداتین. رحمانوف در دنغره درباره بچه‌اش رستم نرکمن یک پتیس فابریکای نوی مرمری را به ساختن سر کرد. برادر محمد اقبال، یک چیز را میگویم باور کنید که از روزی همین رستم فرمای مرمری را در یاوان در دنغره ساخت و در دوشنبه ذبح خانه یا اینکه قصاب خانه، همون یعنی جای میکشتگی گاو تشکیل کرد، نرخ گوشت و تخم مرغ و گوشت گاو حتی در شهر ما هم بلند رفت. یک برادر در 33 میکرورایون یک شناسی ارگوتی دارم که قصاب و گوشت فروش است. این برادر از قول همان گوشت فروش گفت که آدمان رستم هر سری چند وقت آماده گوشت فروش ها را تاکید و تهدید میکنند که نرخ گوشت پایان نبرند. من چی گفتنیم؟ تمامی چیزی که این عائله گرفت، نمر، تختلان، تخص موتور، بلیت هواپیما، نوشابه ها، سیوما، سپرافکای مکتب، لابراتوریای بیمارخانه ها، انگشت، مواد سوزشواری، حتی پامپرز چندین برابر بالا رفت. واقعا خیلی دهشت است. راه کرای تاکسی ها با درجه بالا برداشته شد که پیش وقت تاکسی ها با بنزین میگشتن اینقدر گران نبود. این امامعلی رحمانوف و عائله‌اش عقل سرشوی نداشته بودند. نه خود مرغ گاو و پامپرس هم شما همه عائله بسوحی بگیره. ایمان که ندارند، حیا و شرم و انصاف رفت از این مملکت، رخت سفر بست. چون که راهبر دولت در این مملکت دزد کلان و دزد اساسی است و بچه و نبیره های بیشمارش از خودش هم بدترند. تا وقتی اینها در سر قدرتند، مردم تاجیک نه روی آبادی میبینند و نه نان بسیاری پیدا میکنند. این پتیس فابریکش هم برای مردم دنغره که درد سر خواهد شد، چنان فرمای گاو مرمری در یاوان باعث رنج و مشقت مردم آنجا شده است. نامه دیگری ما از دوشنبه. سلام علیکم دولا محمد اقبال. من برنامه های شما را منتظم تماشا میکنم. در محله یکچینار دوشنبه زندگی میکنم. گپی زیاد نمیزنم. روی راست میگویم که لعنت الله بر رستم و اهل و عائله‌اش باد. رستم امروزها اهالی پایتخت را جگرخون کرده است و امروز نه فقط من، تمام ساکنان پایتخت در حق رستم دعای بد کرده ایستادند. در شهر دوشنبه قبرستان های مردم را که از زمان شوروی مانده بودند، مخصوصا قبرستان های را که در همواری های دوشنبه قرار دارند، همه‌شان را از یک سر کنده چپکردان کرده ایستاده است. با همه آنهایی که نزدیکانشان در آن قبرستان ها گور کرده شدند، فرمان دادند که آمده مرده هایتان را یا چیزی از آنها مانده را کنده برده در دیگر قبرستان گور کنید. پدر رستم یک بار بر مردم زنده دوشنبه لوبای خلقیر کرده ایستاده است. اکنون نوبت به مرده های این ملت رسید. رحمانوف و رستم الله لعنتتون کنه. مردم بیچاره قبرها را کنده، مرده ها و استخوان های نزدیکانشان را با صوفی سفید پیشانده به دیگر قبرستان ها برده ایستادند. در جای این قبرستان ها رستم دام میساخته است. باز این شورای علمای سعید مکرم فتوا صادر کرده که این عمل شنیع رستم را سفید کرده ایستاده است. گفته است که کندن قبرها ممکن است. باور کنید یک خیل مرده ها را نو گور کردگان. اقلا میگفتند که 1 سال یا 2 سال دیگر در این قبرستان ها گور نکنید و سپس این کار زشت میکردند. میگفتیم آگاه کرده بودند. رستم برای نفس بد خودش
دام ها را چپک کرده ایستاده است. حتی دام های تا 12 آشیانه را مردم بی خانه و درمانده نمیدانند کجا روند تا انجام ساختمان. اکنون باز مردم را در مردکابی زدند. در شهر به ایست چپک کردن دام های تا 12 آشیانه رفته ایستاده است. مردم برای اجاره کوارتیر نیافته ایستادند. نرخ اجاره در آسمان رسیده است. در یک کوچه مرکزی شهر دوشنبه خیابان رودکی 12 دام بلند آشیانه که تا 18-20 آشیانه از تخمینه و حسن آریان بانک بودند. دام های خیابان رودکی 110 112 130 132 134 136 عدد چهارراهه فروشگاه مرکزی که در عموم 4578 کوارتیر را تشکیل میکند همینها را خالی و مالی شخصی آنهاست. تخمینه در چهارراهه گسنین سید تاجیکستان یک دام کلان ساخته است که تنها برای خودش می باشد با اخرانه و امنیتش. چی طوره که واحدی شاگردی حسن آریان بانک گفته است چشم ایرایی سیر نشید. از سال 2010 تا سال 2013 همین واحد با خال میرزا که هر دو آدمان نزدیک حسن آریان بانکند از حسن آریان بانک زیاده از 3 میلیون دلار دزدیدگی‌اند با اضافه نویسی ها و فروش محصولاتی که برای ساختمان های گوناگون بودند. عجیب احوال مردم دوشنبه وزنین. تمام مردم دعای بد دارند. برای چی اینقدر ساختمان ها تمام دام های ساخته شده خالی‌اند که آخر کسی نمیخرد. خوب اینا دیگه سرشوی ندارند. خدا خواه برای مهاجرا را راست دارن زیغ نشه ان شاء الله راستشون کنن بعد مهاجرا میان ان شاء الله که میگیرن همش هیچ چیزی زیغ نشه. نامه دیگر از نورک. سلام علیکم برادر محمد اقبال. روزی 24 اپریل روز جمعه بود. پرزیدنت به شهر نورک آمد. در دهات جماعتی توتقول نماز جمعه را به میکروفون خواندیم. گفتن سوید نیست اما در درون مسجد ونتیلاتور کار کرده ایستاده است. نماز جمعه را به میکروفون خواندیم. امنیتی ها گفتند که امروز پرزیدنت در درون باغ انور عبید کرده است. آواز اذان یکی نفهمه نصرانیش میپره. اذان به میکروفون بخونیم. گفت هر جمعه با میکروفون میخوندن اما این جمعه به میکروفون 50% مردم نمازش را نخوند. میگویند جناب آمده است راه را تلپ نکنید. گفتند که اگر با میکروفون میخونید مسجد را محکم میکنیم چون که جناب والی اگر آواز اذان را بشنوه نصرانیش سخت میگریزه. توبه میگویند سوید نیست ولی در درون مسجد ونتیلاتور کار کرده ایستاده است. در همه دهه سوید بود و مردم دروغ گفتند مردم را خندش گرفت. عجب این رحمانوف تا با همین درجه دین اسلام بد میدیده است ولی وای چند بار حج رفت که همش دروغ بود است باور کنید. نخواد برای مسلمان آواز اذان فرام باشد. بعد از آن که درباره کارهای دلشاد اسای ویدیو کرده پخش نمودید او را از کار گرفتند و حالا 1 سال می شود که رئیس پیشین نورک بیکار گشته است. درباره آرزو پروکرور ویدیو میکردین تقایش تیمور بچه تیمور هر سش پروکرور در کار شوه خانه تیمور خطی خانه آرزو را ویدیو کرده می روانتون میکنم. تقای آرزوی پروکرور تیمور دو اتاژه کاتج داره. خانه درون خانه 18 کامنات حوض آبازی باسن داره. با بیوه ها هر روز کارشون اودیخ میکنن. صبح ایسر با بیوه ها کارشون هر روز اودیخ و استراحت کردن. خب دیگر نویسید روان کنید حتما نشر میکنیم. این مسجد در دهه قبل قرار دارد. همین مسجدی که نماز جمعه را به میکروفون خواندیم. پیشدروی مسجد حاجی عبدالحی نام داره. خانه عبدالحی در نزدیکی وокزال نورک است. در نمازهای جمعه و عیدهای پیشدروی مسجد توتقول همین آدم است. دیروز روزی آمدن پرزیدنت روز جمعه بود. راه را بسته بودند. اگر پرزیدنت خلقی میشد می آمد با مردم نماز میخواند. خب دیگر مردم رحمانوف اگه پرزیدنت خلقی رحمانوف با تیر و توپ با تانک توپ بریدشان بیشتر اگه رحمانوف پرزیدنت خلقی است. نامه دیگر از بختر. سلام علیکم برادر قیامتی محمد اقبال صدرالدین. من همان برادر قیامتی شما هستم از قربان تپه. باز یک خبری نو با شما میرسونم. من با همان پلکونی که وا میخوردم باز وا خوردم. ما ششته در یک سلوای صحبت برادرانه کردیم. صحبت ما از سربازان شروع شد. پلکونی گفت که این را جناب با خودش بیزنس کردگی. میدونی این سربازانی که در خدمت جان از دست میدهند این را جناب خودش میگوید که از هر چیز در 1 سال 2 یا 3 سربازا بکشین. مادران اینها میترسند فرزندان خود را به خدمت روان کنند. بعد پولی وزنین میگیریم فایده کلان به دست میاریم. این میشود بیزنسی پولکار کنی. این پاکونی گفت در یک جا 600 گرم زدگی با چینونیکاش گفت است که دیدین چه خیل این ملت قاق فلان کردم که چی کارشون کنم آواز بلند نمیکنن. انا ایرا میگن بقگی چیزی خواستم کردم در حق این ملت. لوبای فرزندم را در کجای خواستم با کار موندم. کسی چیزی گفتن نتونست. خوب دیگه گپای رحمانوف مردم باید بفهمند. من گفتنیم که بولدوگ ان شاء الله کمت موندگی است. چراغ ظلم تا دم محشر نمیسوزد. اگر سوزد شب سوزد شبی دیگر نمیسوزد. چه خیلی میگوی این ملت را من تجاوز کردم که آوازشون نمیبرد میترسن صبر کن ان شاء الله نوبتی تا هم میرسد. انا میبینی بعد تجاوزه. برادر عزیز از نام
دوستی شما پالکونیک سلام میرسونم. گفت ان شاء الله غلبه در دست همان است. گفت که این بولداگ را کمش موندگی. خندیده گفت که اصلاح با پیش. سلامت باشید جناب پالکونیک. در آخر گفتنی هم سلام به مادر عزیز مهربانم، دعاگو باشد در حق فرزند دور از مادر، زیرا دعای غریبان تیز مستجاب میگردد در نزد خداوند پاک. به همه مبارزان شیران نر از جمله محمد تقایف سلام ما را رسانید. شیر نر شما را هم تماشا میکنم. خداوند جای مادر شما را هم جنت گرداند. سلامت باشید برادر گرامی. واقعا هم درست میگه. باید ملت و مردم بفهمد که رحمانوف چی گونه این فرزندا را میکشد. اونونه که فرزنداتون از دست دادید بفهمید که رحمانوف به خاطر این میکشه که پول کار کنه ای مردم. نامه واقعا هم جالب دیگر از کانی بادام است. میبایست این نامه در یک نامه الهیده نشر میشد، ولی خب دیگر برادران تصمیم گرفتن که در نامه ها از ناحیه ها نشر شود. سلام علیکم برادر مبارز محمد اقبال از جماعت لاهوتی شهر کانی بادام برایتان این نامه را روان میکنم. نام این نوشته را شغال های جماعت لاهوتی یا خود اینفرماتورهای امنیت گذاشتم که خواهید گذارید نخواهید هم باکی نیست، اما خواهش میکنم که زودتر نشر نمایید. خبرهای باشندگان جماعت در مدت چند وقت از بدکاران منصبدار جماعت کمی باشد هم تغییرات و دیگرگونی آورده سبب بهبودی ها گشته بود. ما چندی از ساکنان این جماعت خواستیم از کار و عمل بعضی از بیناموسان دیه هم مردمی جماعت را آگاه کنیم، هم کاردهندگان این بیناموسان را. از دست این نفران چندی از جوانان دیه زندانی شدند، اما باز هم آنها عملهای ننگین خود را ضد جوانان این دیه استفاده برده ایستادند. هرچی مصیبت هایی که به این جماعت آمده ایستاده است ثمره دست این اینفرماتورها هست. برای همین باید جماعتی لاهوتی قهرمانان خود را شناسد و از آنها آگاه باشد، البته قهرمانان داخلی ناخونک. خوب، یکم سنگینوف عبدالشکور نفقه خور در گذشته کارگر جماعت زمین ساز بود. در وقت وظیفه داشتنش چندین زمین های نزد حولگی را از صاحبانش غصب کرده، یعنی خودش زمین را رسمی کرده و دیگران میفروخت. حتی یک قطعه زمین در دهه لاهوتی بوده را از صاحبش مخفی به رسمیت درآورده و یک معلمی که قصاب است و دخترش در امنیت ولایت کار میکند فروخته است و آن زمین را معلم و دامادش که از لاهوتی است بخشیده است و البته با دست این کارگر زنی امنیت. سنگینوف عبدالشکور بعدی به نفقه برآمدن به امنیت شهر کانی بادام همچون اینفرماتور داخل شد و باز برگشته به جماعت آمد، لیکن این دفعه با وظیفه دیگر که با مردم جماعت علاقه‌مندی دارد کار را آغاز کرد و کار اساسی و عبارت از آن است که کتاب رویخط خواجگی های جماعت کدام عائله چند پسر فرزند دارد و با کدام سن و سال رسیده است و این حال در کجا قرار دارد را خبر دهد. بله، این اینفرماتور هست. با دست این روسیا چندین نفر جوان ها مجبورند به خدمت سربازی فرستاده شدند. چند دیگر را که در تلفن هایشان یگان صورت ملا یا ویدیوی مسلمانی مثلا امر معروف داشته باشند با مقامات اینفرماسیون میداد و از طرف امنیت بر ضد آن جوانان پرونده جنایی آغاز کرده میشد و آنها را با ماده 307 قسم 2 گناهکار دانسته دستگیر میکردند و بعدی تفتیشاتی ناحقانه با مؤسسه های اصلاحی روان کرده میشدند. البته در مورد این نفر همین سنگینوف عبدالشکور در مورد اینکه چندین نفر از افرادی که داملا سهراب را هم تماشا میکردند یعنی معلومات داده تا اینکه آنها را نیز بازداشت نمایند. واقعا خیلی دهشت است. این از خدا باید بترسد این نفر که خیلی کاری یعنی بدی انجام داده ایستاده است. اگر کوچه را از طرف خود خلق منفجر گردانند و از ولایت یا جمهوری یگان ژورنالیست آمد، البته عبدالشکور برآمد کرده این کار جناب عالی گفته روی راست لگن برداری دروغ میکند. البته که این معلوم است امنیت آدم باورینا که خودش را به این کار سفربر میکند. اینها یگانه کارهای این بیناموس نیست. عبدالشکور تو مردم یک دیه را ظلم میکنی، لیکن چی خیلی که خوب میدونی دختر بیناموس تو را در روی جهان شرمنده کرد. قصه این برای بعد. البته همین بیناموسا را قصه هاشون را نویسید تا اینکه مردم بفهمند که یعنی که چی کارهای انجام میتید. واقعا دهشت. غنیف عبدالمنان اینفرماتور با لقب منکشف، این یک مردخری تیار اینفرماتور امنیتی کانی بادام و قسما امنیتی ولایت. در دوره که جوریف ظریف رئیس کمیته زمینسازی کانی بادام بود، شستیار کای ظریف بود. همین جوریف ظریف در تمامی حدود شهر و جماعت‌های کانی بادام زمین خواجگی‌های دهقانی، زمین‌های نزد حولگی و چند انشاءات‌های از دوره شوروی مانده را صاحب گشته است و همه این ابیکت‌ها را با نام خواهر و خواهر عروس و خویش و توار زن و مادرش گذرانده گرفته است و وقتی که این عمل‌های این را جوریف ظریف می‌فهمد با او اعتراض می‌کند که تو خیلی از خود رفته، این سخن‌ها با وی معقول نمی‌شود و ظریف را یعنی همین جوریف ظریف پس تاوا کرده زندانی می‌کند و راننده او را که
عبدالعزیز اشورov نام داشت، ترسانیده به خودکشی میرساند تا که به این کارهای وی این شخصیت ها دیگر خلل نرسانند. واقعا خیلی قاتل مزمین بوده است. قانون دو زنگی برای همه دخل دارد، ولی برای غنی عبدالمنان منکشف دخل ندارد. برای آن که کریشه وی امنیتی کانی بادام است، فقط بین مردم میگردد و با همه با یک کبر و غرور و با پیچین گپ میزند. در جایهای ما هیچ وقت آدم کلانسال میده را شما گفته خطاب نمیکند. یگانه آدمی که در جماعت همه را شما گویان معامله میکند همین منکشف میباشد، زیرا با این نمود سخنگویی همه گپ را از مردم کشیده میگیرد و این یک نمود استهزا با مردم است و این را همه خوب میدانند. کدام انسان نمازخوان شود در را خبر میدهد که وی ایزار کلته شده است. سبحان الله. بدون منکشف از الله بترس که تحقیر کردن سنت رسول اکرم برات خیلی یعنی بد است. این هرگز فراموش نکن، چون که رسول اکرم میگه یعنی ما اسفل من ساقین فی النار، هر چی که از بجلک پا پایان است، یعنی در به خاطر کبر وقتی که انسان بروکش دراز میکند از بجلک پاش، یعنی که معلوم است که طبق همین حدیث شامل میشود. تو استهزا کردن بدین این واقعا برات بد است. از خدا بترس. کدام آدم پولدار شود یا شانتاژ میکند یا با یگان چیز به امنیت البته خبر میدهد. هر انسانی که همراه این انسان میگردد یا دوستی میکند البته در آخر یا زندانی میشود یا میبره. این 100% حق است. یگان تهمت نکردیم، همه مردم میداند، لیکن به سبب انسانی جنگی بودنش همه از وی میهراسند. یک ابیکت را به چند کس میفروشد، لیکن همه به حجت و به مال و زمین میماند، چون که شبانه رفته به خانه همون آدم تهدید به کشتار یا دیگر چیز میکند که وی از ترس از بحر همه چیز میبراید. سبب اون که این فرمانبر امنیت است و زبان آنها را نیز کوتاه کرده است. سیوم، دادرجانوف شریف داملا، این مولای دهه لاهوتی است. در گذشته چند نامه درباره این مولای کثیف شما نشر کرده بودید. این مولای زیناکار روی راست در مسجد مردم را برای یافتن عسکر بچه برای خدمت مجبور میکند و اگر نیابند از آنها 50 سومونی جمع میکند برای آنکه با آن پول از دیگر جا عسکر بچه میخرد. انا مولای و منم مولا. ای مردم چشم و حیاتتان را گشایید از روی قاعده دولت. حتی مولاها برای از دولت خارج شدن باید اجازه امنیت گیرند. یک بار فکر کنید. و این آدم هر سال اگر به روسیه رود چند بچه ها را روی خط کرده به امنیت آورده میرساند و امنیت به سر آن بچه ها آب جوش میریزد یا خدمت میفرستاند یا زندان. انتخاب سیومی نیست. این مولای غرب باز در همه جا باز لفظ زده امنیت این کار را کرد، من این کار را کردم میگوید. غرب بازی این را حتی جلیلوف امین سابق کارگر وکیل در رویش در معرکه ها میگوید، باز خندیده فخر میکند. واقعا دهشت است. چهارم، رحمانوف علیشیر، او کم از چی است؟ این جوان بیناموس که در دهه لاهوتی مغازه خوراکواری دارد از همه گپ گرفتن ناچکانده هم به امنیت و هم میلیسه خبر میدهد. از یک طرف به امنیت کانی بادام و از طرف دیگر به بچه شعبه کارهای داخلی کانی بادام در جماعت لاهوتی قرار داشته. همه آن و همون سبب که مغازه اش را کریشوت میکنند و هم برای پهن کردن بانگ و تبلت که های پسیخوتراپی و قماربازی کریشوت میکنند و در داله شریک هستند. و سبب این بیناموس جوانان جماعت لاهوتی یا زندانی یا نشأمند یا از مال و ملکشان به سبب قمار بنصیب میگردند. 5. همه کارمندان جماعت از رئیس جماعت تا فراش آن زن و مرد همیشه و همه وقت در خدمت امنیت هستند. باقی مانده شغالها این فرمانبرهای میلیسا در نامه دیگر برایتان معلوم میگردد که آنها را آماده داریم. نویسید برادران کانی بادام بهترین. البته ما امیدواریم که ساکنان جماعت چشمشان گشاده می شود و تا کدام درجه بد بودن دشمنانشان را حس میکنند. آگاه باشید، به همه سخن اضافی نگویید تا بر ضد خودتان استفاده نشود. امیدوارم که نامه مرا نشر میکنید تا این ناخلفان اصلاح شوند. سلامت باشید برادر کانی بادام. نامه شما را نشر کردیم. امیدواریم که در نوشتن نامه های بعدی و مثل شما دیگر شهرمردان کانی بادام هم شریک شده و همه آنچه که بوده را می نویسند. با امید پیروزی در گذاشتن لایک ها و انتشار این برنامه ما را همراهی نمایید. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.